قاعده 191 فالبینی از طریق حیوانات و پرنده ها را بفهمیم. بعضی کسا این تطیر و عیافت میگن در اصطلاحات عقیده. تطیر چی هست؟ که تطیر مخصوص پرنده ها هست. مثلا بسیاری کسا در عصر جاهلیت بود فالبینی میکردن توسط پرنده ها، مثل که مثلا یک پرنده که میپرده باز میگه چیزی که از باز میگه فال حافظ است، بیا که اینی ورقه کشید باز میگه یعنی تو چی هستی؟ اینی از طریق چی است؟ پرنده ها هست. سابق چی میکردن؟ پرنده را بند میکردن، یک نفر میخواست سفر کنه باز میگه واش الابت کفتره، باز کفتر ایلا میره، اگه کفتر طرف راست میره باز میگه فین سفر برو، اگه باز طرف چپ میره باز میگه سفر نرو. فالبینی میکردن از طریق چی؟ از طریق پرنده ها. اینا تطیر از طریق پرنده ها میباشه. و عیافت چرا میگن؟ عیافت به عین نوشته میشن، عین یا الف ت عیافت. این چرا میگن؟ که از طریق پرنده ها و حیوانات میشن. اونا بعضی اوقات فال از طریق چی میگیدن؟ از طریق پرنده ها و از طریق حیوانات. در اسلام چی هست؟ میگن من ردته الطیرة من حاجه فقط اشرک. حدیث امام احمد روایت کرده و صحح اسناده احمد شاکر، مسند حنبل احمد ابن حنبل به تحقیق احمد شاکر. خب اینا 12 چی میگه؟ میگه در حدیث که امام احمد روایت کرده میگه من ردته الطیرة من حاجه فقط اشرکه. اگر کسی امی پرنده اینه چی گن؟ فالبینی به پرنده مانع چی ازی شوه؟ مانع همون کار ازی شوه، پس این شرک آورده. چرا این علم غیب بر کی داد؟ برای پرنده داد. این پرنده علم غیب داره، اگر سفر به فایده مست این طرف میره، اگر سفر به نقص مست این طرف میره. در حالی که پرنده بیچاره را که لابتی و از ور خطایی یا این طرف میپره دیگه راه نداره دیگه، یا اون طرف میره یا اون طرف میره، و هیچ چیز نمیفهمه. او دقیقا جان خود از پیشت میگروزه، تو آمدی چی هست؟ سرازوی فال میبینه.